با عرض سلام، مریم محبی هستم، روانشناس و سکسولوژیست. با برنامه دیگری از مجموعه برنامه‌های سکس بهتر، زندگی بهتر در خدمت شما بینندگان محترم هستم. این برنامه روزهای شنبه ساعت 1 بعد از ظهر و بازپخش آن روزهای سه‌شنبه ساعت 8:30 شب به وقت تورنتو و از شبکه جهانی تصویر ایران به سمع و نظر شما میرسه. هدف این برنامه به هیچ عنوان تهییج جنسی نیست، بلکه سعی میشه با طرح مسائل فردی، خانوادگی و زناشویی که ریشه جنسی دارند گامی در جهت بهینه‌سازی زندگی شما بینندگان محترم برداشته بشه. در ماه اپریل قرار گرفتیم و هر ساله از تاریخ 20 اپریل به نام نشنال استاپ سنورینگ ویک نامگذاری شده، هفته توقف خور و پف کردن، جنبشی که از سوی انجمن بریتانیایی خواب و آپنه خواب مطرح شد برای اینکه به افراد یادآوری بشه اهمیت موضوع خواب و درمان مشکلات خواب، پیامدهایی که موضوع میتونه داشته باشه و از جمله اسنور کردن یا خور و پف کردن. شاید از خودتون بپرسید که خب این موضوع چه ربطی به برنامه ما که موضوعیتش مسائل جنسی داره؟ میخوام توضیح بدم به این که ارتباط بسیار بسیار مهمی وجود داره. تذکراتی در برخی از برنامه هامون که دادیم خدمتون و اشاراتی کردیم به اینکه موضوع اکسیژن رسانی، موضوع تنفس چقدر میتونه تأثیر بذاره روی جنبه‌های مختلف رفتار جنسی افراد و اشاراتی کردیم علل خصوص راجع به موضوع ناتوانی جنسی در مردان، به ویژه مردانی که با موضوع حالا یا اضافه وزن مواجه هستند و یا مشکلات جسمانی در کار دارن و یکی از تجاربی که دارن این هست که وقتی میخوابن خور و پف میکنن. اینجا حالا صرفا موضوعمون موضوع مردان نیست، بلکه به طور کلی کیفیت خواب تأثیر گذاره در رفتار جنسی چه زنان و چه مردان و این موضوعی است که کمتر بهش اشاره شده. شاید اینقدر که راجع به موضوعات دیگر افراد مطالعه میکنند و سعی میکنند دقت بکنند راجع به موضوع این که خوابشون چه کیفیتی داره و این بدخوابی چه تأثیراتی میتونه در سلامت کلی داشته باشه، کمتر دقت میکنند و امروز محققین میخوان به وسیله این جنبش ها، این روزهای خاصی که در طول سال معلوم میکنند، این طرف اون طرف تبلیغ بکنن، آگاهی رسانی بکنن به مردم، چیزایی که سابق تر از این در گذشته‌های دور کمتر بهش عنایت و توجه می شده، از جمله موضوع سنور کردن، خور و پف کردن. خب علاوه بر این که یه موضوع جالبی نیست و در واقع اصلا چیز در رابطه با رفتار جنسی و بستر و اتاق خواب شریک جنسی که خور و پف میکنه اصلا چیز سکسی جالب اترکتیوی نیست، ولی در دو بود قابل توجه. یک در بود سلامتی خود اون فرد که به طور کلی موضوع خور و پف کردن صرفا یک عادت نیست که بگیم بعضی آدم خور و پف میکنن بعضی ها نمیکنن و بعضی ها شریک جنسی کنار میاد، بعضی موقع نمیاد، همیشه قر میزنه، بعض خیلی مواقع هم خب خود فرد که خوابیده که متوجه نمیشه که خور و پف میکنه. اما موضوع اهمیتش از اونجایی که وقتی که موضوع ساده ای مثل کیفیت خواب، اونم به وسیله فاکتوری مثل خور و پف کردن لحاظ میشه، محققین تحقیق میکنن و میخوان از مردم که توجه بکنید و مورد اغماس قرار ندید که خب حالا یا یه کسی خور و پف میکنه یا نمیکنه، بلکه الان وقتی که شما خور و پف میکنید این به این معناست که مشکلی در سیستم تنفسی و راههای ورودی اکسیژن به داخل بدن شما وجود داره به دلایل زیاد که اشاره میکنم و این در صورت عدم رسیدگی شما
در طولانی مدت میتونه صدماتی وارد بکنه، هم از نظر روحی، روانی، خستگی فردای شما که شما خوب نمیخوابید. آدم که خور و پف میکنه، اکسیژن به راحتی داخل بدن نمیره، آپنه خواب ممکنه در واقع مراحل شدیدتر و اون انسداد، یعنی فرد برای چند ثانیه‌ای ممکنه حتی نفس نکشه، مجبور باشه قلب بزنه، موجب بیداری اون آدم میشه، کیفیت خواب به هم میریزه و فردای اون روز سر حال نیست. و علاوه بر اینکه دقت و تمرکز رو خصوصا برای مشاغلی که خیلی احتیاج به حساسیت و دقت عمل دارن و بسیاری از افرادی که کار رانندگی مجبورن انجام بدن، شغلهایی دارن که 6 تن باید حواسشون جمع باشه، ایجاد مزاحمت میکنه که مسئله است بس قابل توجه. از بعد جسمانی هم این موضوع ربط داره و تأثیر داره در سلامت کلی آدم، بدن افراد. یعنی مشکلاتی که این بعد اکسیژن رسیدن به داخل بدن، فشاری که روی قلب ایجاد میکنه، زمینه بالا رفتن سکته رو ایجاد بکنه یا حملات قلبی رو، فشار خون ایجاد بکنه در افراد و یا دیابت نوع دوم. گفتم از نظر روحی روانی هم که حتی ممکنه انقدر فرد زمینه ابتلا به افسردگی حتی ممکنه پیدا بکنه و کلی از مشکلاتی که یه قسمتش هم اون وقت برمیگرده به کیفیت رفتار جنسی افراد که ممکنه اگر مرد احساس بکنه که نوز رو از دست میده یا ابتدای رابطه یا در حین انجام رابطه جنسی، و اگر زن هست هم احساس میکنه انرژی اصلا نداره برای انجام رابطه جنسی، به همین نسبت میل جنسیش کم شده و برای انجام رابطه جنسی اون کشش سابق رو نداره و یا برای رسیدن به خوشنودی جنسی نمیرسه به اون اوج لذت جنسی. پس این موضوع قابل توجه به خاطر که جنبه‌های مختلف زندگی یک فرد رو تحت تاثیر خودش قرار میده. حالا همه مشکلات خواب، حالا اینکه یک کسی بعد به خواب میره یا حالا برای به خواب رفتن مشکل داره یا تو خواب موندنش مشکل، اول میتونه بخوابه اما نمیتونه تو خواب بمونه، حالا یک کسی حرف میزنه تو خواب، یک کسی راه میره تو خواب، یک کسی همش خواب آلوده است و یک قسمت هم اون قسمت سلیپ اپنیا یا قسمت توقف انسداد تنفسه که یه سری آدم رو تجربه میکنن و خور و پف یکی از علائمی است که این دست از افراد دارن شریک جنسی اذعان میکنه که بله تو خور و پف میکنی و میگن بعضی از مواقع این با بی‌توجهی مواجه میشه. اما چون قسمت مسئله سلامت کل بدنی لحاظ هست، این چیزی نیست که مورد اغماض قرار بگیره برای خود فرد از باب تندرستی کلی، روانی، روحی، جسمی و یک قسمت میشه رفتار جنسی. و از اونجایی که این مشکل خور و پف که میگم به دلایل مختلفی به وجود میاد، از جمله این که یک کسی که اضافه وزن داره بیشتر ممکنه خور و پف بکنه، یک کسی که مواد دخانی مصرف کرده یا علل خصوص الکل مصرف کرده در هنگام خواب ماهیچه‌های گردن ریلکس میشه و امکان عبور تنفس رو کمتر میکنه یا ایجاد مزاحمت میکنه برای اکسیژن رسانی. کسی که مشکل حالا به اصطلاح جهتی که فرد خوابیده، وقتی که به پشت میخوابه بیشتر ممکنه این حالت به وجود بیاد. فرم خود اون آرواره های کوچک یا چانه هایی که عمیقه یا کوچکه یا عقب رفته یا به یه دلایلی یه مشکل فیزیکی فرد داره که این مسئله رو داره تشدید میکنه. حالا اینکه فرد چه مقدار داره این مسائل روی رفتار جنسیش تاثیر میگذاره، علل خصوص اگر مرده و موضوع ناتوانی جنسی چیز خیلی شایعیه
یعنی کلا اصلا کسایی که مشکل خواب دارن اینو بگیم به این که کلا رفتار جنسیشون حتما با مشکل مواجهه. بنابراین قبل از اینکه اصلا شما سوال کنجکاوی بکنید که یه فردی در بستر چگونه عمل میکنه، هم که بگه مشکل خواب داره، شما باید پیش بینی بکنید به این که یه مسئله وجود داره، یا میل نداره برای انجام رابطه جنسی، انرژی نداره و خسته است مدام، و یا این که اگر مرد نعوذ رو داره دست میده و اگر زن به خوشنودی جنسی همونطور که گفتیم نمیرسه. پس این که رو شاخشه که مشکل جنسی وجود داره. اما به وجود اومدنش یه قسمت موضوع اختلالی است که این وقتی که اکسیژن درست وارد بدن نمیشه، فرایند تستوسترون سازی در بدن دچار اختلال میشه. یعنی هورمون جنسی که هم در مرد وجود داره هم در زن وجود داره دچار مشکل میشه در ساختن هورمون. وقتی یک فردی دچار مشکل بدنش، خب مسلماً تستوسترون هورمون جنسی است که فوق العاده مهمه، چه برای میل جنسی چه برای ایجاد نعوذ. و حالا مجسم بکنید مردی که سالهاست داره خور و پف میکنه، همه کار دیگه‌ای برای رفع موضوع نعوذ کرده، ولی اصلا به ذهنش نرسیده به این که ممکنه ربط داشته باشه موضوع ناتوانی جنسی که داره تجربه میکنه با موضوع کیفیت خوابش. بنابراین این وظیفه ماست که یه دقت ویژه داشته باشیم نسبت به این پروسه کیفیت خواب. پس چون مسئله هورمون ها، به هم ریختن هورمون ها، کاهش تستوسترون، تحقیقی بود که در سال فکر میکنم 2002 در اسپانیا انجام شد که اومدن یه عده افراد رو که مشکل انسداد تنفس، موقعی که کسایی که به دلایل مختلف یا زبون کوچیک بزرگ میگم یا شل شده ماهیچه‌های گردن یا فرد چاقه یا به دلایل مختلفی این مشکل آپنه خواب رو دارند، اینا رو کردن یک دسته و دسته دیگه کسایی که این مشکل رو نداشتن و متوجه شدن در افرادی که موضوع و اینا رو شروع کردن از شب که اینا اومدن توی آزمایشگاه از ساعت 7 به بعد آزمایش خون گرفتن و متوجه شدن به این که کی در چه درجه‌ای از تستوسترون در بدنش وجود داره. تا ساعت 10 خواستن اینها بخوابن، تا فردا ساعت 7 که اینا در محل آزمایشگاه بودن و دوباره آزمایشات لازم به عمل اومد، نتایج آزمایش‌ها این ایده رو برای محققین روشن کرد به اینکه دست افرادی که مشکل تنفسی دارن موقع خواب خور و پف میکنن، نفسشون قطع میشه برای چند ثانیه، و در مقایسه با افرادی که این مشکل رو ندارند تستوسترونشون به اندازه قابل توجه، یعنی اینقدر که محققین متعجب شدن، کمتر داره ترشح میکنه. پس اصلا شما لازم نیست یه آدمی که میگم مشکل خور و پف داره ازش بپرسید به اینکه کیفیت رفتار جنسی چگونه است، چون مسلماً یه جایی یه قسمتی از رفتار جنسی لنگ میزنه. پس اهمیت این موضوع که وقتی که شما درست اکسیژن به بدنتون نمیرسه باید پیش بینی بکنید به اینکه موضوع در واقع ناتوانی جنسی ممکنه مربوط به اون باشه و کارهایی که میتونید انجام بدید و باید انجام بدید، به خاطر اینکه وقتی که شریک شما اینکه حالا میگیم شریک شما، یه قسمتی از موضوع روابط جنسی به اون عصبانیت شریک جنسی شما برمیگرده که چه مقدار ناراحته و نمیتونه بخوابه، که اونم داستان خودشو داره. به خاطر اینکه سازمان بهداشت جهانی اومد اعلام کرد که همسران کسانی که مردانی که خور و پف میکنند، مثلا چون بیشتر آمار موضوع خور و پف کردن ها یا سلیپ اپنیا داره در مردان شایع تره، زنها هم دارن اما در مردها بیشتره. واسه همین شریک چنین فردی که در شب خور و پف میکنه، در صورتی که این از بالای 40 دسیبل بالاتر باشه، همسران این افراد مشکلات شنیداری پیدا میکنند. بنابراین
علاوه بر اینکه یه زحمت فیزیکی داره ایجاد میکنه از نظر موضوع شنوایی، در کنارش موضوع روانی هم حتما تولید میکنه، به خاطر که چنین زنی فردا میخواد سر کار بره، اموراتو انجام بده، اما خسته است به خاطر که شب همسر نداشته درست بخوابه و این ایجاد مزاحمت و ناراحتی میکنه. و حالا بعضی از مواقع تذکراتی هم داده میشه، سعی میشه با عبارات خیلی خیلی مؤدبانه تذکر داده بشه به اینکه ببین تو نمیذاری من شب بخوابم. برای همین تمام شالوده رابطه زناشویی در واقع میتونه به هم ریخته بشه به خاطر همین موضوع. و چه دسته از افرادی هستن که خب دنبال راهکار هستن، حالا اونایی که دنبال بگردن، یه سری از افراد که نه، اصلا میگن نه تو اشتباه میکنی و چون خودشون متوجه نمیشن که خور و پف میکنن. و یا اینکه همسر عاقبت سعی میکنه بالشو بگیره دستشو بره یه اتاق دیگه بخوابه برای اینکه از شرایط فرار بکنه. و موضوع مهم موضوعی است که چون افراد که خور و پف میکنن یه کسی باید باشه بهشون بگه، به خاطر اینکه میگم موضوع این نیست که صرفاً با تنها موندن و اینکه خب باعث آزار و اذیت برای شریک جنسی نشیم فکر کنیم موضوع تموم شده. نه، موضوع مهمه که چرا یک فردی سنور میکنه، خور و پف میکنه. و یکی از مسائل بسیار بسیار مهم در حالا روابط زناشویی که داره ایجاد میکنه، میگم اینکه اصلا نیچر رابطه رو دچار مسئله میکنه و هر چقدر حالا این تذکرات داده بشه. یه موردی هست که میگن آقایی هر شب به خانومش که این بار خانوم بوده که خور و پف میکرده تذکر میداده که آره تو خیلی خور و پف میکنی و من نمیتونم بخوابم، و این زن مدام میگه که نه تو اشتباه میکنی و عاقبت مرد کاری که میکنه یه شب ضبط میکنه مدل خوابیدن خانومو تا اینکه فردا بخواد بهش بگه ببین به این مدرک که تو شب خور و پف میکنی و من نمیتونم بخوابم. اما اون زن هیچ وقت بیدار نشد از خواب و صدای خور و پف زن لالایی او شد برای شب‌های دیگر. خب همچین متنایی رو شما میخونید و جالب هست از این نظر که خب یه ایرادی که از شریک جنسی فرد گرفته ولی اصلا دیگه اون فرد نیستش که حالا بخواد خور و پف کنه و بعض از مواقعش زن و مرد میگن بذار باشه خور و پف کنه اما باشدش. ولی میخوایم بگیم جدای از این قسمت عاطفی قضیه مهمه، به خاطر اینکه شما مسئولید به اون فرد بگید که خور و پف میکنه ولی اون عذاب وجدانه نباید جلو شما رو بگیره به اینکه حالا اگه بهش بگم یا ناراحت میشه یا میگم مثلا این مثالی که براتون آوردم اصلا قشنگ نیست نفس ایراد گرفتن از شریک جنسی. میخوایم بگیم نه، چون سلامت فرد، موضوع قلب، موضوع فشار خون، موضوع اختلالات هورمونی، اینا هیچ کدوم شوخی نیست و حجم آمار و تعداد افرادی که دچار مشکلات قلبی میشن در این دسته از افراد بالاتره. واسه همین شما مسئولید که بگید. حالا وقتی میریم سر رابطه جنسی، اینکه چه راهکارهایی میتونه وجود داشته باشه، یه قسمت پس اون فردی که داره این مشکل خور و پف رو داره یه سری کارا باید بکنه. وقتی میگیم چاقی که از مواردی که فرد باید ایجاد خور و پف میکنه و افراد چاق بیشتر افرادی هستند که در شب خور و پف میکنند، مسئولن برای حالا یا تکنیکایی که وجود داره برای اینکه وزنشون رو بخوان کم بکنند. اگر فردی است که داره دخانیات مصرف میکنه، خصوصا الکل استفاده میکنه، خب باید بدونه بگه یکی از فاکتورهایی است که شب با ریلکس شدن، یعنی این الکل کل سیستم عصبی رو وقتی داره خاموش میکنه، کند میکنه، ماهیچه‌های در واقع گردن و کل سیستم در واقع یه مقدار آروم شده و این میتونه مشکل ایجاد بکنه برای مسئله تنفس. پس نباید بخوره، نباید اگر داره دخانیات مصرف میکنه ادامه بده. یه سری کارا پس شدنیه از طریق حالتی که فرد داره میخوابه که روی کمر نخوابه یا اینکه بالش رو بالاتر بیاره برای اینکه
سر بالاتر از بدن باشه و این موضوع بتونه مدیریت بشه. راهکارهای دیگه‌ای وجود داره، از جمله یه سری وسایلی امروز موجوده که به افراد داره کمک میکنه برای اینکه شب هنگام استفاده بکنند، برای اینکه این اکسیژن رسانی بتونه بهتر انجام بگیره. یکی از موردی است که این بار اولا که یه اپلیکیشن وجود داره. وقتی اینجا کلمه 40 دسیبل رو گفتم، بعضی از مواقع اپلیکیشن هایی که وجود داره روی تلفن معلوم میکنه که آیا وقتی میگیم 40 دسیبل، یعنی یکی از مشخصه هایی که امروز آدما میخوان بفهمن به اینکه آیا موضوع وقتی میگیم خور و پف و اون پیامدهای منفی شامل حال این افراد میشه، یا اینکه نه یه کوچولو صدا میده نفسشون مثلا ولی خیلی برجسته نیست این موضوع. برای همین بهترین شاخص میشه همون 40 دسیبل که امروز اپلیکیشن هایی وجود داره روی تلفن که صدا رو میتونه ضبط بکنه و شما میتونید بسنجید. یه سری اپلیکیشن ها به شکل تخصصی دیزاین شده، طراحی شده برای سنجش این صدا در هنگام خواب. پس یه سری از این تکنیک هایی که وجود داره، یه سری حالا افراد که به کلینیک های خواب میرن و اونجا یک شب میمونن برای اینکه کل روند خواب بتونه مانیتور بشه به شکل تخصصی زیر نظر پژوهشگران، برای یه سری از افراد هم یه مقدار درد سر آفرینه اینکه وقت بگیرن، اینکه برن یه شب از محیط تخت خوابشون دور باشن. بعضی از آدم ها عادت دارن حتما باید تو جای خودشون خوابیده باشن، اصلا بدخواب میشن اون شبی که نباشن توی بستر خودشون. برای رفع یه همچین موانعی از سر راه یه سری افرادی که با موضوع خواب و گرفتاری های خواب مواجه هستند، وسایلی امروز طراحی شده که این بار قابل خریداریه برای اشخاص. وسیله رو فرد خریداری میکنه از مراکز ذی صلاح و در محیط خانه خودش، در بستر خودش، در شرایط راحتی که قرار داره سعی میکنه با کمترین در واقع و ساده ترین ابزاری که وجود داره، یعنی فقط یه قسمتی است که روی انگشت میره و یه قسمتی است که روی در واقع قفسه سینه قرار داده میشه و بقیهش میشه اون ضبطی که داره میکنه، اون سیستم در واقع صدا و ارتعاش و همه اون چیزهایی که دستگاه لازم داره و نتیجه اون میره برای مرکز برای اینکه به شما خبر بدن به اینکه شما موضوع کیفیت خوابتون چه شکلیه و آیا از سلامت خواب برخوردار هستید یا نه. که خب یه سری فواید خودش رو داره، میگم راحته دیگه، فرد نشسته تو خونه خودش انجام میده. یه مقدارم ممکنه مشکل آفرین از این نظر باشه که باید بدونید که درست دارید استفاده میکنید و اینکه نتیجه رو خودتون نمیتونید ارزیابی بکنید، باید مرکز به شما ارسال بکنه پاسخ رو. ولی وسایل دیگری هم امروز وجود داره. مثلا وقتی میگیم زبان و اینکه مثلا زبان از قسمت عقب حلق میره و امکان عبور در واقع اکسیژن رو کم میکنه، وسایل خیلی ساده است و زبان در داخلش قرار میگیره و این کمک میکنه به اینکه اون جایگاه درستی که باید واقع بشه زبان، برای اینکه این در واقع به عقب بر نگرده. حالا اون کپسول، اون در واقع ماسک های خواب که خیلی شایع هست و این CPAP هایی که افراد استفاده میکنن تکنیک دیگری است که کمک میکنه که اکسیژن با فشار وارد بشه زمانی که فرد داره میخوابه. یه مقدار ممکنه باز وصل کردنش برای سری از افراد و حملش و داشتنش راحت نباشه، اما تحقیقاتی که داریم علل خصوص برای موضوع کنش جنسی چه در مرد و چه در زن، این بار تحقیق تو سال 2005 انجام گرفت که
مردانی که مشکل ناتوانی جنسی داشتن و همینطور زنانی که به طور کلی موضوع داشتن، یعنی یا بیمیلی جنسی داشتند یا به خوشنودی جنسی نمی رسیدند، نشون داده شد اونایی که دارن از این CPAP استفاده می کنند بعد از 1 ماه، چنانچه تا 1 ماه رو استفاده کرده باشن، بعد از 1 ماه بهبود گزارش کردن به محققین. بنابراین این خبر خوبیه برای افرادی که با این موضوعات دست و پنجه نرم میکنن. موضوع خوروپوف هم دارن و یکی از تکنیک هاییست که میتونه یاری رسان باشه. پس مسئولیت هر فرد عاقل و بالغی است که این موضوع رو جدی بگیره، خصوصا در این هفته که قرار گرفتیم، گفتیم هفته در واقع توقف خوروپوف نام گرفته، National Stop Snoring Week، که ما مسئولیم نسبت به موضوع خوروپوف جدی باشیم، به شوخی نگیریم، یه چیزی نباشه که فکر کنیم به این که حالا کنار باید بیایم. حالا موضوع آنچه که شریک جنسی معمولا به عنوان یکی از زحمت‌هایی است که اتاق خواب‌ها پیدا می‌کنن، 2 فردی که موضوع خوروپوف دارن و یکی داره اتاق دیگری میره ولی اینو با عذاب وجدان میره، چون احساس میکنه به اینکه حالا حتما باید در یک فضا با اون فرد به سر ببره، که حالا در برنامه آتی توضیح خواهیم داد که فرمت بسترها چگونه میتونه باشه و اصلا باید باشه، استانداردی که وجود داره برای موضوع رابطه جنسی و اتاق خواب، و از جمله تکنیک های دیگری که وجود داره برای کمک به افرادی که با موضوع آپنه خواب دست و پنجه نرم میکنن یا موضوع خوروپوف. و حالا چون به دقایق آخر برنامه داریم میرسیم، من توضیحات رو میذارم برای هفته آینده. حتما بیننده برنامه ما باشید. موضوع ما موضوع در واقع سنور کردن رابطه تنگاتنگ داره با موضوع ناتوانی جنسی که برای هفته های متمادی ما راجبش صحبت کردیم و هنوزم میخوایم صحبت بکنیم. پس یکی از مواردی که هر فردی که داره این برنامه رو میبینه، مردی که با موضوع ناتوانی جنسی دست و پنجه نرم میکرده و داشته برنامه‌های ما رو دنبال میکرده، باید بدونه همچنان یک فاکتور دیگه ای رو باید ضمیمه بکنه به سایر فاکتورها که برنامه‌های پیشین گفتیم، از جمله کیفیت خواب، که مقوله است بس پر اهمیت چه برای مرد و چه هم برای زنان. ولی خب چون تاکید ما رو مردان بوده، حالا داریم میگیم موضوع ناتوانی جنسی، اما برای زنان هم همین چنین. حالا هرچند گفتیم آمار سنور کردن در زنان پایین تره، اما زنان هم باید اون رو جدی بگیرن. کلیه از زنی که مایلن با من در ارتباط باشن، اگر سوال، نکته، موضوع، موردی دارید برای من پیغام بگذارید به شماره های 905 597 1622 و 818 732 1622. میتونید وبسایت mariamoibi.com رو سری بزنید برای پیدا کردن مقالات مورد علاقه خودتون. ویدیوهای ما رو در یوتیوب میتونید مشاهده بفرمایید. مطالب ما رو که هر هفته از طریق مجله تهران در لس آنجلس به انتشار میرسه میتونید مطالعه بفرمایید و صفحه ما رو به آدرس کنار صفحه در اینستاگرام میتونید فالو بفرمایید. آرزوی ما این هست که بسترهای شما گرم باشه. شب و روز بر شما خوش و خدا نگهدار.